سلام علیکم. امروز 8 مارس است، روز عید مادران. کل مادران را در این روز عیدشان مبارکباد میگویم. امروز مادر من سمنک پخته ایستاده است. منم مرحمت بینید کو مادر جان سرودی سمنک را بخوره. سمنک در جوش ما دهچه زنیم، دیگران در خواب ما دهچه زنیم. سمنک بوی بهارک، سمنک شب زنده‌زارک، سمنک به سال نو. کل مادران را به این روز عید مادران مبارکباد میگم. همه وقت مادران عزیز سلامت باشید. سمنک ما رو بیاد بچشم مادر. جوشیده است بلا بلا. نه نه